همه آدمای یک کشور یا جامعه رو عاشق هم میکنه. چه بسیار آدم ها رو به هم وصل میکنه این انقلاب. واقعیتش خیلی جالب بود برام. من خودم اینو به چشم خودم دیدم و احساسشم کردم. بعد یکی دیگه از برکات این انقلاب حداقل برای من این بود که منی که 45 سال سنمه، شاید اگر رو هم حساب کنیم همشو 5 سال صحبت نکردم به زبان فارسی، ولی تو این مدت من شعر نوشتم. حالا شاید شعرم بیشتر شعار باشه، اما حرف دل خودم رو نوشتم. این شعر بیشتر شکوه هست و گله. تنهایم مگذارید کردستان غرق خونه، تنهایم مگذارید کردستان غرق خونه، دشمن همیشه من را تک و تنها میدونه. تنهایش مگذارید چشم و چراغ بوم است، جواب خون ژینا گلوله و باتوم است. تنهایش مگذارید زاهدان رود خون است، جامه پیر و جوان سپید نه گلگون است. تنهایش مگذارید هراسم نه ز خون است، این شبان دروغگو گرفتار جنون است. تنهایش نگذارید دل با شروین و رشت است، تنهایش نگذارید دل با شروین و رشت است، لانه آن سوسمار نه تهران بلکه دشت است. تنهایش مگذارید هنوز هم بیدار است، اهواز تشنه من چشمه این دیار است. تنهایم مگذارید در این تاریخ و دفتر، باید که رانده شود از تاج و تخت و کشور. تنهایم مگذارید در این تاریخ زیبا، دادم را می ستانم از دزد و از کدخدا. تنهایش مگذارید بلوچستان نه اون است که دست آقا در آن آلوده به خون است. تنهایم مگذارید دزد همان کدخداست، مال دزدیده من نهان در زیر عباست. تنهایش نگذارید مادر امام میهن، شیر حلال او شد عزراییل اهریمن. تنهایم مگذارید در این درد مشترک، تنهایم مگذارید در این درد مشترک، یاریم کنید او واصل شود به درک.